بیایم یه مقدار در مورد هندشیک، دست دادن بین کلاینت سرور صحبت بکنیم، چون شروع همه چی همینه. توی خود سرتیفیکیت پینینگ هم اگر این سیکلو بدونید خب دقیقا مفهوم بهتر جا میفته. ببخشید یه مقدار رنگا فکر کنم زیاد. میتونید ببینید؟ خب کلاینت با سرور میخواد صحبت بکنه. ببینید قبل از اینکه ارتباط امنی ایجاد بشه روی لایه TLS، هیچ ارتباط امنی وجود نداره. شما یه ارتباط ناامن دارید، درسته؟ هنوز هندشیک اتفاق نیفتاده. هندشیک به این معناست که کلاینت و سرور با همدیگه توافق میکنن که چگونه رمزنگاری بکنن رو بستر TLS. از قبل اصلا این دوتا همدیگه نمیشناسن، هیچ توافقی هم نیست. یک فرایندی باید اتفاق بیفته تا این هندشیک کامل بشه، بعد اون وقت کلاینت میتونه اطلاعات خودش رو به سرور ارسال بکنه. این فرایند چجوری؟ کلا وقتی شما تو TCP میخواید دوتا ماشین با هم صحبت بکنه، اصطلاحا میگن یه هندشیک سه مرحله‌ای وجود داره. این هندشیک سه مرحله‌ای شامل اینه که کلاینت یک درخواستی رو حالا به عنوان سین میشناسن، سینکرونایز کرده، میفرسته به سرور. سرور یه اکی رو برای اون سینه درست میکنه که میگه من پاسخ شما رو دریافت کردم. چون میدونیم پروتکل TCP، مثلا TCP گفتیم چیاش روش مثلا داره کار میکنه، HTTP خودش روی یه نوع پروتکل TCP است، یعنی از TCP داره استفاده میکنه. کانکشن اورینتد، یعنی وقتی شما به یه چیزی یه مسیجی میدین منتظر جواب هستین. اونایی که از نوع UDP هستن اونا اینطوری نیستن، کانکشن لسن. یعنی چطوری؟ شما یه چیزی رو میفرستید منتظر جوابم نیستید، رسید نرسیدم. هر کدوم از اینا کاربردهای خودشو داره. مثلا HTTP TCP ولی DNS هست. همیشه شما دیدید که وقتی ریکوئستاتون رو کپچر بکنید میبینید که قبل از اینکه بخوایم ما ریکوئستی رو بستر TCP بفرستیم، اول با DNS نیم لوک اپ میکنیم این سروری که دامنش اینه IP آدرسش چیه. تا کلاینت آی پی آدرس ندونه که نمیتونه بهش وصل شه و یه پیغامی بفرسته، درسته؟ سرور باید یه آی پی آدرس ولید داشته باشه رو بستر شبکه که این پیغامشو بخواد به سوکت معادل اون بفرسته. این آی پی رو از کی ما میگیریم؟ از DNS سرورهایی که رو بستر شبکه وجود دارن. حالا ممکنه DNS سرور محلی باشه یا DNS سرور خیلی یونیورسال، درسته؟ وقتی من از این میخوام بپرسم چی بهش میگم؟ میگم این دامین رو به من آی پی آدرس معادلشو برگردون. اولی مرحله اینه، هنوز یعنی هنچه که اون از نوع UDPه. DNS یه پروتکلی از نوع UDP، کانکشن لسه. ولی خود بستر ارتباطی HTTP نیاز داره اول هندشیک TCPش انجام بشه. پس مرحله اول سین میفرسته، اون سین اکشو میفرسته، اکنالج میده اوکی من گرفتم. این همین که شد، این که فهمید که گرفته، اینم اک به سرور میگه من جواب تو رو گرفتم. این سه مرحله TCPه. حتما باید اتفاق. بعد از اینکه این اتفاق افتاد، کلاینت یه پیغامی رو با همین مضمون، دقیقاً این سامپل نیستا، هلو این تو بسته شبکه، هلو میفرسته به سرور، میگه آقا میخوام باید حرف بزنم. سرور پاسخ رو اگر دریافت کنه، یعنی اون مرحله اول، سه مرحله اول که آبی رنگ میبینیم اتفاق افتاد، سرور جواب هلو کلاینت رو بهش میگه. علاوه بر اون چیکار میکنه؟ سرتیفیکیت خودش هم واسهش میفرسته، میگه سلام، اینم سرتیفیکیت منه، تو میخوای به من واسه چی دیگه میخوای منو بشناسی من کیم دیگه، این سرتیفیکیت. همیشه اینطوری. سرور پس سرتیفیکیتشو میگه و میگه دان، میگه تا اینجا کار من تکمیله. کلاینت وقتی اون جواب رو دریافت کرد، حالا این یکم به قول معروف چیستر، وقتی اون جواب رو دریافت کرد باید چیکار بکنه؟ سرتیفیکیت طرف رو بگیره چک بکنه، ببینه که این سرتیفیکیت مال کیه، برای کی صادر شده، آیا مرجع معتبر اینو صادر کردی یا نه. میدونید همه چی رو مثلا مثال کارت شناسایی بذاریم با هم دیگه مقایسه بکنیم. وقتی یک فرض کنین از شما کارت شناسایی میخواد برای ورود، چه چیزایی رو چک میکنه؟ اولا که کارت شناسایی تقلبی نباشه، مثلا یه نفر بر نداشته خودش مثلا توی مقوایی چیزی زده باشه، این یعنی توسط یک مرجعی که اون بهش اطمینان داره صادر شده. یک. دوما کارت شناسایی چک میکنه، یه نگاه هم به صورت شما میندازه ببینه مثلا شبیه هستید یا نه، مثلا ممکنه عکس واسه 20 سال پیش اصلا نتونه شناسایی بکنه. آیدنتیفیکیشن، اوکی. پس اون مرحله اینه که کارت شناسایی ممکنه درست باشه ولی کارت شناسایی یه نفر دیگه باشه، بازم به شما اجازه ورود نمیدن. اینجا دقیقاً همین اتفاق میفته. وقتی سرتیفیکیتش رو سرور ارائه بکنه، شما باید مطمئن بشید که بله این سرتیفیکیت توسط جایی صادر شد که من بهش اطمینان میکنم که جلوتر خواهیم گفت اینا کجا هستن. دوم اینکه سرتیفیکیت رو باید چک بکنه ببینه که سرتیفیکیت برای کجا صادر شده، یعنی برای فرد است، ببینه مثلا برای چه دامنه‌ای صادر شده. اگه تراستده بازم دامنه‌شو باید چک کنه. و نکته دیگه چی؟ منقضی نشده باشه. مثلا کارت شناسایی، اگه کارت شناسایی منقضی شده باشه بازم اجازه ورود به شما نمیدن، میگن شما از این سازمان مثلا رفتین،
دیگه درست کارتت ولیده ولی پیچوندی کارت گذاشتی جیب رفتی موقع تسویه حساب ندادی و فلان، مثلا این اتفاق میفته. دقیقاً همینا هست. یعنی اینجا هم باید نگاه کنیم اون دیجیتال سرتیفیکیت باطل نشده باشه، اکسپایر نشده باشه و دیجیتال سرتیفیکیت واسه اون فرده باشه. حالا اینجا اون فرد کیه؟ دامنه سرور. سرورها خودشون رو با دامین نیمشون معرفی میکنن. باید چک کنه که مطمئنا این واسه اون دامین نیم هست. یعنی این مراحل اتفاق میفته. بعد که کامل شد، یعنی کلاینت به سرور تراست کرد، یه اتفاق بعدی میفته. فقط من اینجا یه سوال بپرسم. دوستان همگی با TLS کار کردید، چقدر از این جزئیات خبر دارید و چقدر سرتیفیکیت وریفیکیشن انجام میدید؟ خب بعد میدونید اپلیکیشناتون در معرض مننده میدله. یعنی به راحتی مثلا میتونن با یه پروکسی ست کردن، الان نشون میدم چجوری میتونن راحت ترافیکتون رو شنود کنن، ولی ما فرض میکنیم که TLS داریم استفاده میکنیم، ارتباط امنه، پس یه پروتکل امن میشه بعد پیاده سازی کرد. بذارتون شما موضوعی بود میخواستیم. آها یه سری سازوکارهای روی پلتفرما وجود داره که یه کمکهای به ما میکنه، منتها بسته به این داره که شما باز ازش دارین استفاده میکنید یا نه. من جلوتر میگم چون فکر میکنم بالاخص منظورتون اندرویده، ولی در کل بله یه سری کمکهای رو او اس به ما میکنه به شرط اینکه ما اون فاز وریفیکیشن رو درست انجام بدیم. اگه درست انجام بدیم اون وقت میتونید مطمئن بشین که داره. اون کمک که او اس به شما میکنه چیه؟ همون مرحله است که گفتیم آیا این گواهیه رو مرجع مورد اعتمادی صادر کرده یا نه. کمکی که او اس اینجا به شما میکنه این هستش که لیستی از مراجعی که شما بهش تراست دارید رو به شما میده که شما بهش چک بکنید ببینید اینو کی میگه صادر کرده، مثلا فلان جا، ببینم من بهش اطمینان دادم یا ندارم. تازه اینجوری نیست که تو دنیای دیجیتالی فقط اسما با هم بخونه. اینکه مثلا من میگم این میگه من فلان جا صادر کردم و من یه لیستی دارم، باید دیجیتال سیگنچر یا امضای دیجیتالیشون با هم بخونه که قبلا در مورد این پروتکل صحبت کردیم. یه فرآیند خیلی پیچیده است. منتها توی همه سیستم عامل ها یه لیست اینجوری وجود داره که خود اون وندوری که سیستم عامل منتشر میکنه اون رو آپدیت میکنه هر چند وقت یه بار، که میاد میگه مراجعی که مورد اطمینان هستن اینا. به غیر از اونم یوزر هم میتونه چیکار بکنه؟ یه سری سرتیفیکیت نصب بکنه که اونم باش در موردش صحبت خواهیم کرد. حالا فرض کنیم تا اینجا انجام دادیم، بعد کلاینت مطمئن شد که داره به سرور درستی حرف میزنه، یعنی همه این مراحل درست حرف زد. تو SSL چه جوری در میزنگاری اتفاق میفته؟ یه اتفاق خیلی ساده میفته. کلاینت میاد یه دونه رندوم کی تولید میکنه که بهش میگم کلاینت کی یا سشن کی. جان توکن هنوز به اون مرحله نرسیدیم، یعنی هنوز ارتباط شبکه‌ای برقراره. همه این چیزایی که گفتیم تا اینجا هنوز یه دونه ریکوست HTTP هم شما نتونستین بفرستین، تازه دارین TLS رو برقرار میکنین، هنوز هیچ دیتایی نرفته. حالا در مورد پرفورمنسش هم توضیح خواهم داد. یه رندوم کی تولید میکنه، اون سرتیفیکیت بود که از سرور گرفت و ولیدیتش کرد. داخلش چیه؟ یکی از چیزایی که داخلش هست پابلیک کیه. پابلیک کیه کی؟ سرور ما. وقتی من بهش تراست کردم پابلیک کیو برمی‌داره، اون رندوم کی که تولید کرده توسط یه تابع مولد عدد تصادفی تولید شده دیگه، تابع امنی، قبلا در مورد اینو صحبت کردیم، با اون پابلیک کی انکریپتش میکنه مثلا با الگوریتم RSA و اون بلاک انکریپت شده ها رو میفرسته برای سرور. سرور که دریافت کرد چیکار میکنه؟ با پرایویت کی که فقط خودش داره نه کسی دیگه، یعنی اگه این وسط کسی بخواد گوش بده اون اطلاعاتو، چون پرایویت کی داره نمیتونه بازش بکنه، سرور با پرایویت کی خودش دیکریپت میکنه و رندوم کی رو برمی‌داره. چی شد؟ این دو تا حالا یه کلید مشترک دارن. از این به بعد کلاینت وقتی خواست یه چیزی رو برای سرور بفرسته، مثلا همون یوزر پسورد که اولین مسیج شماست، چیکار میکنه؟ با اون رندوم کی انکریپتش میکنه و میفرسته. سرور هم اون رندوم کی رو به صورت استیتفول داره. زمانی که از این کلاینت دریافت میکنه با همون رندوم کی میاد چیکار میکنه؟ دیکریپتش میکنه. ما قبلا صحبت کردیم در مورد تفاوت رمزنگاری نامتقارن و متقارن، یادتونه؟ اولین مرحله که داریم رندوم کی انکریپت میکنیم رمزنگاری نامتقارنه، با استفاده از یه پابلیک کی و الگوریتم RSA اینا چیز. بعد که این تبادل انجام شد، اینا دیگه از RSA برای رمزنگاری داده ها تو شبکه استفاده نمیکنن، چون در مورد محدودیت ها و مشکلاتش صحبت کردیم، پرفورمنسش گفتیم، بعد طول داده محدود، نمیشه از سایزی بزرگتر با RSA انکریپت کرد و از اینجور مشکلات. این رندوم کی مثلا چه الگوریتمی میتونه باشه؟ AES مثلا، یا تریپل دز، یا هر الگوریتم متقارن دیگری که ازش استفاده. سرور هم اینو میدونه. پس یه سری چیزا از قبل باید بدونن دیگه. کلاینت درست رندوم کیو داده به سرور،
ولی تو مسیج بعدی شروع میکنه به انکریپت کردن. سرور میدونه این با چه الگوریتم انکریپت کرده؟ نه. پس علاوه بر اون رندوم کی باید یه سری اسپسیفیکیشن هم با هم تبادل بکنن که به اینا میگن سایفر سوت. سایفر سوت هایی که با هم بفرستن. کلاینت میگه آقا من اینا رو ساپورت میکنم، سرور میگه من اینا رو ساپورت میکنم، با هم تبادل میکنن ببینن چیزایی که مشترکن ساپورت میکنن و یه لیست اولویت بندی داره، یعنی اولین اولویت چون چه جور الگوریتم های ایناست چی خواهد بود. فقط الگوریتم رمزنگاری هم نیستا، چون گفتیم اتنتیکیشن داره و امضای دیجیتال هم برای اینتگریتی داره، همه اینا رو باید بگه. بگه من برای رمزنگاری از این الگوریتم، برای امضای دیجیتالی هم از این الگوریتم استفاده میکنم. این مراحل وقتی کامل شد دوستان، تازه یک کانکشن HTTP شما میزنید به سرور رو بستر TLS که رمزنگاری شده است. یعنی یه تانل رمزنگاری شده بین کلاینت و سرور تشکیل شد و حالا شما میتونید ریکوست های خودتون مثلا یه رستی رو کال کنید، یه متد پست رو صدا بزنید، ارسال بکنید، سرور بگیره دیکریپت کنه و چسب. طبیعتاً به نظر میرسه که یه مقداری به لحاظ پرفورمنسی این تاثیر خواهد داشت، تاثیر منفی. این وقتی این مراحل من تو HTTP ندارم، یعنی سربالا وجود نداره دیگه. خب اول ساختار داخلی خود TLS رو ببینیم. ببینید اینجا ما TLS دو تا لایه اصلی داره، یه لایه هندشیکینگ که تو اسلاید قبلی دیدیم، یه لایه ریکورد داره که لایه ریکورد در واقع همون لایه ایست که برای تبادل داده است که ما خیلی باش کاری نداریم، ما بیشتر مرحله هندشیکینگ مربوط به موضوع امروزمون هست. اون لایه هایی هم که این وسط چپ ملاحظه می‌فرمایید، اپلیکیشن، TLS، ترانسپورت، نتورک، دیتا لینک و فیزیکال، همون لایه های شبکه‌ای هستن که ما در موردشون صحبت کردیم. شما اگه ملاحظه بفرمایید، TLS در واقع یک میان لایه است بین لایه ترانسپورت یا لایه انتقال داده رو شبکه و لایه اپلیکیشن که برنامه های ما تو اون لایه دارن کار میکنن. این پس در واقع اتفاقی است که میفته. و حالا من فقط چون اشاره کردم این اسلایت هست، خودتون لطفا ملاحظه بفرمایید، یک سری سناریوها هست که سرور هم لازم داره کلاینت رو حالا احراز هویت بکنه تو این لایه ها. نه باز میگم تو لایه اپلیکیشن اشتباه نشه، به اینا میگم میوچوال TLS، SSL دو طرفه. در اینجا برای کلاینت ها هم یه سرتیفیکیت صادر شده، بعد از اینکه کلاینت سرور رو وریفای کرد، مطمئن شد داره به سرور درستی حرف میزنه، حالا این دفعه سرور به کلاینت میگه تو سرتیفیکیت تو بده، که این تصویر داره اون مراحل نشون میده. منتها چون به موضوع ما خیلی مرتبط نیست، من وارد جزئیاتش دیگه نمیشه. اینجا هم در واقع شما اگر ببینید مسیجایی که تو لایه شبکه داره میره رو ما مرحله مرحله کنیم. بزرگترش کنم؟ خیلی کار زیادی نمیتونم بکنم، فقط میتونم فکر کنم زوم کنم. بذارید ببینم میشه زوم. آها اسکرین کپچر داستان. باشه. بی زحمت اگر خودتون ببینید میبخشید دیگه. آره اسلایدر هم ببینید دیگه. اینجا اون مراحلی ده که در واقع ما صحبت کردیم و یکی یکی من مسیجاشو گذاشتم شما میتونید ببینید که در واقع چه اتفاقی داره میفته. من دیگه خیلی واردشون نمیشم، این چند تا اسلاید رو رد میشم. اگر نیاز بود بفرمایید برمیگردیم در موردش صحبت میکنیم اگه کسی علاقمندی داشت. منتها اینجا دقیقاً داره اتفاقاتی که میفته رو میبینیم، مثلا پروتکلی که هست، پول مسیجا، همه این چیزا، سشن آی دی که تولید میشه و و چیزا. به ترتیب همه این مراحل، این که سرور به کلاینت هلو میفرسته، بعد سرتیفیکیتشو میده، همه این مراحلی که من عرض کردم تو اسلاید قبلی، اینجا یکی یکی با فرمت مسیجا که تبادل میشه هست. اینا هیچ کدومش ما درگیرش نیستیم، درسته؟ همش توی خود پروتکل TLS که داریم ازش استفاده میکنیم داره هندل میشه. شما توی مثلا خب حالا جاوا، کاتلین یا هر چیزی که کدی که مینویسین، اون در واقع استابی که دارید به عنوان کلاینت داره با سرور حرف میزنه، وقتی روی TLS داره صحبت میکنه یه دونه آبجکتی داره به نام SSL context. این آبجکت SSL context همه اینها رو انکپسولیت میکنه. و شما اگر ببینید آبجکت SSL context دو تا متد داره، نمیدونم اگر کسی باش کار کرده باشه، verify host، verify server، که این دو تا در واقع یا verify client و verify server، که این دو تا متد شما میتونید اوورایدشون بکنید و توش بیان بگین که چجوری میخواید این verification ها رو انجام بدید. یعنی زمانی که کلاینت میخواد سرور رو وریفای کنه و سرور میخواد کلاینت رو وریفای بکنه، چه جوری این مراحل انجام میشه. اگر نگید به صورت دیفالت خودش این کارو میکنه. و حالا اگر خواستید یه کار یه مقدار خطرناک بکنید، اون کار چیه؟ بعضی جاها ما مثلا خطای SSL داریم یا مشکلات اینجوری، کانکشنمون استابلیش نمیشه. حتما برخوردید دیگه، نه مثلا یه اپلیکیشن رو دارید با یه سروری حرف میزنه، میبینید اصلا مسیج نمیره. حتی رو شبکه هم که میایید مثلا یه پروکسی چیزی میذارید ببینید که مسیج میره یا نه، میبینید که اصلا هندشیک کامل نمیشه، خطا میده و شما نمیتونید با سرور حرف بزنید به خاطر خطاهای SSL و این هست. اونجاست که در واقع
شما مثلا میخواهید این چکینگ ها و وریفیکیشن ها رو بایپاس بکنید. بازم رو آبجکت SSL کانتکست از طریق اوورراید کردن اون دو تا متد میتونید این کارو بکنید. یعنی برید اون دو تا متد اولش یه ریترن ترو بذارید و تمام. اصلا کلا همیشه وریفای میکنه. حالا اون سرور روش حمله انجام شده باشه، نشده باشه، کسی بخواد شونوت کنه، دیگه شما نمیفهمید. که کار درستی نیست تو محیط عملیاتی. ولی بعضی وقتا مثلا برای تست و اینا انجام میشه.